خوش آمدی دوستان، خوش آمدی. ایره Лолик, оказывается, душ не смог. انا برادرای عزیز، اینا دیگه جای گپ نیست. چخیلی که شما سفری ما را دیده ایستاده، ما در سفر هستیم. من تکرار به تاجیکای روی دنیا میدم که اینا در کجایی که میریم تاجیکا هستن. زنده باشید، هم وقت هم دست به دست باشیم و سرجم باشیم. در کجای باشیم نباشیم، ما تاجیکا، ما فارس ها قدر همدیگه را میدونیم. بازم هزار رحمت میگیم برای نام نامتون زنده و سربلند باشید. ما میندار از نام خلق تاجیکستان تکرار به تکرار مردمی که در قزاقستان، در قزاقستان ما همین دیگه قزاقستان هم میریم، قرقیزستان هم میریم، دیگه هر جا میریم زمان کم زیگزاگ میره. ما رو همین کم اینا که دیده سنین نام نمک ما رو همین تاجیکای خودمان هم نام نمک دادستیان ما هزار رحمت میگیم. همه شما رو من توصیه میکنم بیاین تماشا کنین، باور کنین. همین فکر میکنم حاضی عین حال دنیم همین تاجیکستان، قرقیزستان، قزاقستان، همین آسیای میانه همه جا یخیله. زنده و سربلند باشید، فقط سلامت باشید، سربلند باشید. خدا نگهبان همه ما و شما. شما دیگه زنده باشید. از اون اینو معلومه که بگید. بسم الله. برادرای عزیز، دوستای قدردان، چی گفتنی اون؟ دیگه نمیدونم چی بگم. باور که اینقدر تاجیکای ما مهربانن، اینقدر دوستای ما مهربانن، اینقدر یار رفیقا که ما را ایدور دیدگن ولی یکم را پیش دیدگی نیستن، یکم را پیش میبینن. اینقدر ما را خوش آمدید میگن، اینقدر دوستداری میکنن، اینقدر مهربانی میکنن در این دولتایی که مثلا که میگه ما بسیاری میگه ما تاجیکا، ما میگه همینجا پدرامون بابامون در همینجا تولد شده، میگه ما همینجا داریم، ما تاجیکیم. گفته با پرچم تاجیکستان فخر میکنه. میگه اینقدر ما رو دوستداری کردن، اینقدر مهربانی کردن، باور میکنی هم خیلی خرسند نشیدیم که دیگه در کرتم نقاشیم. هم خیلی خود من لگند ایست کردم، خود من یک کسی حس کردم که دیگه گفتن نمیشوده. هم خیلی شیدم که ایش میگه اکت خونه ما بیا، ایش میگه تو بازاری ما بیا، ایش میگه تو مغازینی ما بیا، ایش میگه تو زوادی ما بیا، ایش میگه همه تاجیکا که صاحب زواد و صاحب فابریکا و صاحب تمامی چی هستن. دیگه جای گپ نیست، جای گپ نیست که ما بگم که ای برادرام خیر همش اینا میخیر دست پیش بر حرمت احترام. خدایی که همه خیر باشم. ما تاجیکا قریب 60 تا 100 میلیونه، 60 تا 100 میلیون در روی دنیا هستیم ما تاجیکستان. بازم با پیش همه وقت در کجای باشین تاجیکان روی دنیا، در کجای باشین دستی هم دیگر را بگیریم. خداوند نگهبانی همه ما و شما باشه، سربلند و خوناباد باشیم. دیگه جای گپ نیست. من بازم ای تجربه کاری خودم میو آموخته ایستادم که تاجیکا با فرهنگ، با مدنیت، تاجیکا اکا دیگه نمیگم چه خطا فهمیدن کسانی که تاریخ میدونن که چقدر کتابای ما رو سوزوندگن، چقدر تاجیکا را نابود کردگن. این فقط تاریخ شناسا میدونن. با جویی که آب رفت با آب میرود. البته که ما تاجیکا زمان میشه که با چقدر دنیا را گرفته بودیم، ممکن دنیا را میگیریم. تاجیکستان و پیش چقدر که پیشوای ملت ما میگه که تاجیکستان این پایتختی همه تاجیکانی روی دنیا، پایتخت شما البته تاجیکستان هست. همه تانا ما با تاجیکستان دعوت میکنیم. تاجیکانی روی دنیا مرحمت بیاین. تاجیکستان یکی از دولت‌های پیشرفته، یکی از دولت‌های امن و تنج این تاجیکستانی ما هست. خوش آمدین. همه تانا ما بیا میگم خوش آمدید میگم. بیاین یه بار تاجیکستانی ما دیدن کنید. خدا نگهدار.